خب بسم الله الرحمن الرحیم. سلام، اختر مو مبارک شه. د اوس نه درته وایم دا ویډیو به ګورئ نو کیدای شي سبا یا بله ورځ رخصتي مو وي، خو زه به ریکارډ درته اپلوډ کړم. گپ ما و شما در ریکارد 14 بود که what is sudo file. این سودو فایل چی هستند؟ ما شما در مایکروسافت که برای یک یوزر رایت میتیم که یوزر را جور بکنه یا یوزر را دیلیت بکنه، ما شما دلیگیشن میتیم. یا به یک یوزر میخوایم که رایت بیتیم که تو چی را اکسس بکو، ریموتلی کمپیوتر را اکسس بکو، او را در یک گروپ مشخص مندازیم. اما در اینجا لینکس وجود داره. لینکس به او سیستم دلیگیشن چیز نداره که تو رایت کلیک کنی و دلیگیشن بر یک چیز بیتی. اینا یک فایل داره به نام سودو فایل هستند. این سودو فایل که هستند تمام رایتی که به یوزر میتی، به گروپ میتی، هر قسم رایتی که تو میخواهی در داخل این هست. یا به یک یوزر رایت دادی، او رایت از پیشان میگیری. تمام چیزها در این سودو فایل هست. از سودو فایل سودو فایل که هستند ای هم به مثل یک فایل دیگر در داخل لینکس هستند، ولی رول حیاتی که در داخل این فایل هستند ای هستند که اینا میتونه به یوزر به گروپ رایت بده. این رول حیاتی سودو فایل هستند. باز میگه که why the name sudo word. The word sudo is the abbreviation term is super user do. یعنی سودو که هستن مشخص سوپر یوزر دو. سوپر مین یعنی root user, administrator user do that. It is a clear suggest, just like telling the kernel yani میگه با kernel you have no choice, just do it. این چیزی که ما میته میره دوک باکو ایرا ایج دیگه ضرورت نداری. So the user with the sudo permission are called a sudo user. مثل که یک یوزر رایت بیتی او را باز سودو یوزر میتانی بگی. یعنی سودو که گفتی به معنی این که این یوزر در فایل سودو ورز هستن، رایت داره، میتونه هر کار بکنه در داخل این سیستم. به طور مثال تمامی کارها ادمنستریتر در دفتر نمیتونه بکنه. ادمنستریتر میتونه مینتیننس سیستم را بکنه. مینتیننس به این معنی که این سیستم باید رن باشه. رنم به شکل باشه که کدام مشکل پیدا نشوه از یوزرها، یا داون نشوه، یا دیتا لاس نشوه، یا کدام هیکر بالای او اتک نکنه. ولی ادمنستریتر نمیتونه که در پیش یک کمپیوتر بره اوجه اینستالیشن هم اجرا بکنه. نه، از او خاطر اینا رایت خود تقسیم میکنه به مردم. از او خاطر یک ادمین میگیره که امو یوزر چیزی کار باشه، اینستالیشن باشه یا دیگه کدام گپ ساده باشه، امو را اجرا بکنه. ایده دفتر خود ششته. از او خاطر ای سودو فایل آمده. User mean all the sudo user done through file called sudo. This file under etc directory وجود داره. خب اگر میخوای که فایل ببینی under etc فایل هستن. چی رو اوپن میکنم؟ میرم در اینجا cd/etc sudo file sudo var
اما پس بهم در اینجا در داخل TC like other configuration file you can use it. A normal user in Linux will have many restrictions on the system. یک یوزر عادی در داخل سیستم ریستریکشن زیاد داره، مثل که در مایکروسافت هستن نمیتونه یک چیز را دیلیت بکنه، نمیتونه یک چیز را اینستال بکنه، حتی نمیتونه مو آی پی ادرسی خود تبدیل بکنه. همانطور اینجا یک یوزر هستن، چیزی که تو جور میکنی همون نارمال یوزر هستن، یعنی unprivileged user. Privileged user means root user, unprivileged user means normal users. اگر برای تو تاسک داده شود که تو بتانی start restart Apache services is in case it stop. اگر یک سرویس stop شد تو از admin میتونی او را دوباره ریستارت بکنی. در این وقت تو نیاز بس فایل یوزری داری که داخل سودو باشه که رایت بیده، بدون از خود امکان نداره. خوی خوبا زمو که پستن flying with the sudo file. تیوری را خواندیم که تیوری چی رقم بود و چی هستن. ناو اینجا من در داخل sudo فایل چی رقم ما ای sudo فایل اوپن بکنه. هرگز ویم استفاده نکو، وی آی استفاده نکو. ای ایڈیٹر پخاندی ویجوال ویس سودو ایره که بزنی و انتر بکنی خود ای سودو پر فایل اوپن شد. یعنی خود لینکس ای ریکومند کرده که تو باید فایل اقسم اوپن بکنی. تو میتونی ویم استفاده بکنی، ویم etc sudo ور فایل، ولی ریکومند ای استن که باید تو ای قسم استفاده بکنی. در اینجا دو چیز باید مد نظر گرفته شود. هرگاه در داخل هر لین هش کماند آمد به معنی این که ای را دیگه لینکس نمیشناسه، یعنی کامنت شد. کامنت به این معنی که کار نکنه. هرگاه ای دو هش را از بین بردی به این معنی که تو اجازه دادی به این کماند که دیگه کار بکن و دیگه پایین میم که گروپ در اینجا چطور مشخص میشه. اگه تو میخوایی که گروپ جور بکنی و در او گروپ یوزرها را پرتی و به او رایت بیدی. Where is the user? سس آل هرگاه پرسن و نام چی آمد ای به ای مانا که ای چی هستن؟ یوزر گروپ هستن. یعنی رایت به گروپ، مثال ویل یک گروپ هستن، آل هستن. هرگاه ای را دیدی به معنی چی هستن؟ گروپ. میرم طرف سلاید، اگر بند میکنی کنترل دی. ما ای سودو فایل دو قسم داریم، یکیش خو ویژوال سودو شد و یا دیگه ایم هستن cd/etc sudoer.d sudo.d. انتر میکنیم، ls میکنیم. یک یوزر داریم به نام اسکات، بای دیفالت ای خالی میباشه. هرگاه تو تغییرات میاری نو کوشش کو که در سودوور تغییرات بیاری. یعنی این یک فایل جداگانه است. اگر ما بخوایم سکات ویو کنیم، سعی کو این کنفیگریشن ما دادیم، در داخل این کنفیگریشن نیست، بای دیفالت ای خالی می باشه. حتی مو یوزری که ریموو rf سکات ریموو میکنیم ls بای دیفالت ای خالی هستن. اگر تو میخوایی به یک یوزر رایت بتی، از اینجا رایت شروع کن. خوب طریقش ای هستن. اگر باز
تو ماهر هستی از اینکه استفاده کو اگر چیزی پیشتان غلط نشود او به این خاطری خوب استن اگر غلطی بکنی دم یک فعال غلطی کردی اگر این غلطی کردی به مثل که اکتیو دایرکتری مکمل از پیشتان غلط میشه اگر فعال تو ایدیت بکنی و در ذهنت نباشه که کدام فعال ما ایدیت کردیم فراخ دیگر چیز رزدی خراب کردی. میم پس بسلاید آلی ما در داخل این یک یوزر هستن با یوزر رایت میتیم اول یک یوزر ایجاد میکنیم discard changes میم داخل این پاس wld روت یا هو mi ما کی استیم روت استیم آیدی نوشته کو هم نشان میده آلی میم یوزر اد بنام یوزر اد عثمان یک یوزر جور میکنه پاس wd عثمان نوشته میکنیم پاسوردش هم عثمان su مانس عثمان لاگین میشه عثمان میخواه که یک یوزر را ایجاد بکنه یا یک یوزر etc پاس wd یک یوزر دیلیت میکنه یوزر بنام چی استن مثال کیوی یا بنام مارک یک یوزر اس ایره دیلیت میکنه یوزر دل مارک hey user del permission is denied you can do it you are not a super user میگه تو نمیتونی کار اجرا بکنی به خاطر که تو سوپر یوزر نیست اگر دوباره ما نوشته کنیم که خوری را خو نمیتونی بکنی یوزر اد بنام سکات یک یوزر جور میکنیم already exist دیگه نام میتیم مک نام میگه user add permission is deny هستن وقتی که user permission is deny گفت به این معنی که تو دیگه رایت نداری کوشش نکو که دیگه پیش بری ولی ما افغان هستیم سرزور دیگه میگم که طور کار نمیکنه نه ای تو نیست این کامپیوتر هست دیگه سرزوری نمیشه ناو ما به اینمی عثمان رایت میدیم exit بم visual studio enter پایین میں اینجا ببین روت یوزر آل ما نوشته میکنیم آی پرس کریم انزر عثمان نوشته کریم باز نوشته کریم آل مساوی قوشرو آل تاب آل اینجا ای سی آل چی معنا داره اول باید ای مشخص شد اول آل مینز اینمی عثمان در کدام کامپیوترها اجازه داره که این رایت را استفاده بکنه بطور مثال اینجا کمک وضاحت میتیم دمیجا بخاطر که اینا ما خودم که در کار میکنیم اینه متوک انوارمنت است فکر کو که این مین برانچ هستن کمپیوترها و سرورها و راوتر هر چیز اینجا ماندگی است و اینجا برانچی دیگه داریم اینجا یک برانچ دیگه ریموت سایت برانچ است دمو جام بطور معمول هم کمپیوترهایی که ضرورت هستند ما داریم یوزرهایی که ضرورت هستند داریم هر کمپیوتر یا هر ساحه نام داره مثال ما نوشته میکنیم اینجا یکی هستن هرات سایت این مین برانچ است مین سایت ای هستن کابل سایت اما
اگه تو نوشته بکنی عثمان آل قوشرو مساوی دوباره قوشرو آل قوشرو و دوباره آل نوشته میگه. معنیش چی استن؟ ای عثمان که استن در تمام کمپیوترهای این کمپانی، در تمام کمپیوترهای این کمپانی کار کرده میتن. ولی مردم دیوانه نیست. اگر به هرات سایت یک ادمین یوزر را ایجاد میکنه، مثال یک ادمین هستند تنها با سایت چی هرات در اینجا، تنها کدام کمپیوتر هایی که در سایت هرات هستند ای ادمینش است. اگر در کابل بیایا رایت این باید کار نکنه. مثل که ما داریم سایت کو اینجا ما اکتیو ڈائریکٹری داریم. ببین ما تنها ادمین سایت کابل هستیم. اگر ما دیگه جه بریم هر جه به یوزر ما کار میده مشکل نداره، ولی ما نمیتونیم که نام کمپیوتر چینج باشه از دیگه سایت باشه در اوجه ای ادمین ما کار نمیده. نو اول آل مینز که این ادمین در کدام کمپیوترها کار کرده میتونه. تو در اینجا نام مشخص کرده میتونی، مثال نوشته میکنی که تنها در PC1 کار بکن، یا آی پی برات معلوم باشه نوشته 192.168.10.1 به این کمپیوتر کار بکن. ای معنی آل نمبر 1. آل نمبر 2 که در قوس است کدام یوزر و کدام گروپ، یعنی با مثل کدام یوزر این کار بکنه با مثل کدام یوزر، یا در تمامی گروپ ها کار بکنه در تمام یوزر ها این رایت کار بکنه. last all means این عثمان کدام کمان ها را میتانه رن بکنه. اگر تو آل نوشته کدی به معنی این که کمان هایی که در سیستم وجود داره تمام کمان ها باید ای استفاده بکنه. It is the meaning of the last all. اگر تو نوشته بکنی تنها، مثال نوشته میکنی که تنها یوزر آد کار بکنه دیگه کار نکنه، تنها یوزر آد کار میکنه دیگه چیزا کار نمیکنه. This is the meaning of all 1, all 2 and all 3. میں نوشته میکنیم عثمان نوشته کریم all سیو میکنیم. all امامیم issue minus عثمان. عثمان سعی میکنیم که عثمان چی میکنه. نوشته میکنیم دوباره یوزر آد هستن بنام چی هست تو Scott is already exist. بنام عمر آد میکنیم. بازم میگه user add permission is denied. ای خود سودو آد شد پورا رایت برش دادیم ولی کار نمیکنه. مثل که در این جمع رایت کلیک میکنیم بالای انمی مور چی نوشته از رن از ادمنستریتر، تو کلیک میکنی بالای این ولی رن از ادمنستریتر نمیکنی، کار نمیتن. ما میم انمی رن از ادمنستریتر نوشته میکنیم سودو و بعدا یوزر آد کدام یوزر عمر. Mega, we trust we have received the usual lecture from the local system administrator. It is usually boils down these 3 things.
میگه اگر تو سودو یوزر هستی، یعنی تو در دفتر نیستی، یک کس می سودو یوزر دیلیت، یک چیزی دیلیت میکنه، میگه خیر پاسورد اینمی عثمان بیتی. ما میگه پاسورد عثمان هست، یوزر ایجاد شد. حالا اگه تو نوشته بکنی که گیت سلاش یا نوشته گریپ بنامه عمر سلاش ETC سلاش پاس WD عمر جور شد، یعنی یوزر جور شد داره. امیالی اگر ما دوباره نوشته کریم یوزر اد، نوشته میکنیم خان نمبر 1 سودو استفاده نکردیم، سودو خان نمبر 1. آلی دوباره پاسورد پرسان نمیکنه، بخاطری که پاسورد کیش شد. اگر تو میخوایی که او کیش ختم بکنی ماینس کی انتر. اگر تو دوباره ران بکنی سودو یوزر اد بنام چیستن متین، he is asking again، دوباره از پیشتن پرسان میکنه که پاسورد بدی. اگر سودو ماینس کی کدی او پاسورد کیش نمیشه، اینال نوشته میکنیم عثمان. اگر تو دوباره جور میکنی سودو یوزر اد بنام هارون پرسان نمیکنه. اگر کدی که سودو ماینس کی او انتر کدی باز کیشی ختم، یعنی پاسورد دوباره پرسان میکنه، چیزی که تو دادی و کیشی ختم شد. دوباره نوشته میکنه سودو یوزر اد جان، دوباره he will ask you from the password. اگر اینال یک یوزری دیگه بیه که او رام رایت بده، از اگزیت میگنم یوزر اد بنام چیستن تست، پاس WD تست، پاسوردش هم تست، پاسوردش هم تست، سکسسفول. این اپدیت شد. آلی ما ایره دوباره میریم ویژوال استودیو انتر میکنیم پایین میں ایجا سلاش پریس کو روٹ پریس کو یا ڈائریکٹ عثمان امونام یوزر ڈائریکٹ دوباره ای تو نوشته نکو. اگر تو نوشته میکنی اگر اینجا نوشته کنیم عثمان کاما test, let's see it is working or not. اگر این دیگه طریقه شاستن که یوزر چی رقمات کنی و طریقه را تابال نگفتیم با su minus test sudo user add t1 test. Yeah, it's working. یعنی نیاز به این نیست دوباره سلاش تست نوشته میکنیم، دوباره نیاز به این نیست که تو نوشته بکنی مثال تست و بعد نوشته میکنی آل مساوی و آل مساوی کلیک آن. نه کاما بیتی، کاما داخل امو قوس پیش ایره پاس دوباره ڈیلیٹ میکنیم हमारा चेक है जो कैंसिल सब मेकनेमी फाइल एंटर. अगर इनाले बार ما بگویم که کدام یوزر سودو هستن، بر ما میگه که امو یوزری
عثمان سودو است، یعنی از کجا پیدا نوشته سودو مینس ال مینس یو کپیتل. یوزرنیم چی هستن؟ عثمان. میگه user may run the following command and salam all. اگر تو یک یوزر دیگر را نوشته کنی، مثال نوشته میکنه مارک. user mark is not allowed to run sudo and salam، یعنی این یوزر سلام سودو نیست، ساده هستن. اگر دوباره نوشته بکنیم در اینجا که minus u test، اینا میگه user test may run the following all نوشته کردنی all کمان. اگر کمان مشخص باشه باز اینا تنها میتونه امو چیزای مشخص را پیدا بکنه، نام های مشخص برات نوشته کنه که این یوزر این کمان ها میتونه رن بکنه. یا ای تو هم میتونی نوشته بکنی که sudo minus nv su minus test sudo minus nv. There is no such an option. اگر این رقم نوشته کنیم sudo minus l, yeah, it is also possible. You can show you there. اگر ما دو دانه ال نوشته کنیم تمام یوزرها را باز نشان میده، چقدر یوزرهایی که در اونجا هست. سایتو sudo int run as a user all command all میگه این از طریقه run as a user all، یعنی از طریقه هر یوزر ایران میشه و تمام کمان ها را میتونه استفاده بکنه. خب این تاپیکی بود، تاپیک دوم که در یوزر یا سودو قرار میدن. اینالی اگر ما بخواهیم یک دو سی دقیقه وقت داریم از مو استفاده یک رایت مشخص میتیم به یک یوزر، تمام رایت نمیتیم. So it is 1 minute is remaining. Yava daqiqa kiniki. I have to upload that all. Next lecture will be on this, how to give specific right. کوئی نمی یوزر رایت نداره که TTC شدو بای دیفالت نداره. اگر تو سودو ران کنی میتونی ایره ران کنی، بخاطر که شدو فایل تنها فایل هستن که ادمنستریتر یا روت یوزر میتونه، اما که /etc/password هر یوزر میتونه ویو بکنه. این را واضح می سازیم برد که آل چطور کار بکنه یا نکنه. نام کامپیوتر را تبدیل میکنیم و مشخص کمان هم استفاده میکنیم که کدام کمان ها مشخص هستند و چی رقم کار بکنه.